به نام خدا، اسقرزاده هستم با یک فیلم آموزشی جذاب دیگه. این بار روی بیت کوین در خدمت شما عزیزان دل خودم هستم. انشالله هر جا که هستین تنتون سالم و دلتون شاد باشه. بریم روی چارت بیت کوین و مال روز شنبه 18 ژانویه ساعت 8:30 صبح میخوایم با هم دیگه یک تحلیل جانانه از منظر عرضه و تقاضا هم با هم دیگه داشته باشیم. خب بیت کوین در تایم 5 دقیقه دقیقاً اینجا حالا ساعت 3:30 که وقت مارکت باز میشه و به هر حال ساعتهای 3:30 دیگه روزش تغییر پیدا میکنه، یک ناحیه حمایتی بسیار بسیار قوی رو اینجا ماها داشتیم. ببینید چندین بار بهش برخورد میکنه، یک بار اینجا، یک بار اینجا، یک بار اینجا و بار آخر که دیگه این قدرت این لگ حتی نمیرسه که بالاتر از سقف قبلی خودش بره، با یک بدنه و با یک افیجی و با قدرت میاد اینجا رو میشکنه. خب وقتی این شکست صورت میگیره دقیقاً آرساش میاد زیر سی. من بارها خدمتتون عرض کردم زمانی که با قدرت میاد یعنی آرسای مجدد میاد زیر سی، ما اگر از طبق به هر حال ساعت 3:30 هم بخوایم پیش بریم، اینجا ما یک بی او اسی داریم. اینجا دقیقاً یک دونه بی او اس زده میشه که من اینجا برای شما رسمش میکنم که داشته باشیم طبق قانونی که خودمون داریم. در تایم فریم 5 دقیقه هم هستیم. خب RSI میاد زیر سی و اگر قرار این سقف برای من کار بکنه چقدر خوبه. سقفی که یک ناحیه حمایتی خیلی خوبی بوده، چندین بار اینجا مقاومت داشته ولی اینجا پرقدرت میاد میشکنه. اینجا بعد از اینکه اومد پایین باید از همینجا عزیزان به صورت زیگزاگ بره و خودشو به اینجا برسونه و مجدد ما اینجا چی بشیم؟ سلر بشیم که میشه ناحیه دقیقاً بریک بلاک ما، که خب اینجا نرسید و من این رنگش هم قرمز میکنم که بدونیم که از الان بعد دیگه این نقش میشه این نقش مقاومتی برای ما و شما عزیزان. خب سناریو خیلی مهمه. به محضی که یک کف اینجا شکسته میشه، یک بار دیگه من اینجا رسمش بکنم، این زمانی که این لگ میاد اینجا شکسته میشه باید به صورت زیگزاگ، اگر میخواد این شکست فیک نباشه، یعنی یک شکست مدت داری باشه که بخواد حالاها بریزه و من اینجا سلر بشم و دوباره توی ناحیه بریک بلاک هم بخوام بیام، این اتفاق باید بیفته. این اتفاق یعنی دقیقاً یک ناحیه میاد میشکنه، همینا که اینجا شما ترسیم کردم. اما در اینجا چه اتفاقی میفته؟ قیمت داره میاد پایین، اینا همه اینساید بار من هستن، من به هیچ عنوان اینا دیگه تحلیل نمی کنم. اینجا میاد پایین و اینا باز همه اینا میشه اینساید بار من که ایندیوسمنت من در این لگ اینجا قرار داره، ایندیوسمنت من اینجا قرار داره. خوب نگاه کنید، گول مارکت میکر ها رو نباید بخورید. اینجا قیمت دوباره میاد بالا و خودش رو میرسونه به اینجا. خب چون این کف خودش به این کف نرسیده، لحاظ عرض و تقاضا درسته، ما میگیم آقا این لگ ضعیفه، چرا حتی نتونسته این کف رو بیاد ببینه. اما این نکته خیلی جالبی وجود داره، دوباره برمیگرده، دوباره یک ضعف دیگه در خودش نشون میده، میگه آقا ببین باز دوباره من نتونستم حتی اینو بیام ببینم. یک کندل اینگلف خیلی خوبی هم میزنه که این سقف این کف رو میاد چیکار میکنه؟ میشکنه. اما توجه داشته باشید این دوتا کفی که ما اینجا داریم هیچ کدومشون این سقفا برای ما الان ایندیوسمنت حساب نمیشه عزیزان، ایندیوسمنت حساب نمیشه. ببینید الان این کف باید بیاد پایین تر از این کف قرار بگیره که من بتونم بگم این یک ایندیوسمنته. پس بنابراین تمام حرکت های برگشتی در اینجا، حتی با این گلف، حتی شکست این سقفی که برای ما سقف حساب نمیشه. چرا؟ چون این لگ الان خودش چون پایین تر از این کف نیومده اصلا برای من سقفی تشکیل نداده. پس هر شکست سقف اینترنالی که اینجا داره صورت میگیره اصلا به درد من شما نمیخوره. حالا اینجا نگاه کنین، این خودش یک ناحیه مقاومتیه، یک بار از اینجا ریخته، یک بار دیگه برخورد کرده، یک بار دیگه هم چیکار کرده؟ برخورد کرده. پس این ناحیه واسه من و شما میشه ناحیه مقاومتی. حالا کاری بهش ندارم، اینجا وای میستم، دوباره قیمت من نه سلرم نه چیزی، من چون این نوایی همه اینا حرکت‌های کندلی من و شماست. اینجا میاد دوباره مجددا دقیقاً همونطور که اینجا مشاهده میکنید اینجا کف پایین‌تر از کف قبلی و ایندیوسمنت من اینجا میشه تازه.
خوب نگاه کنید، تازه اینجا میاد کف پایین‌تر از کف قبلی قرار داده میشه، اینجا میشه ایندیوسمنت من، همینجا که هستیم. دقیقاً کجا بخوام بهتون بگم؟ همینجا. احسن به شما. این خودش میاد پایین‌تر، این هم که اوتساید باره، اینجا میشه ایندیوسمنت من که تازه کانفرمم شده. ببین ایندیوسمنت منه، این میشه ایندیوسمنت من در تایم 5 دقیقه که اینجا میاد دقیقاً چون اوتساید بار زده شده و اینجا لوش پایین‌تر از لوی قبلیه، با این کندل بعدی میاد کانفرم میشه و یک دونه لو به من اینجا میده. خوب توجه داشته باشید، یک لو اینجا به من میده و یک بی او اس میاد اینجا زده میشه با بدنه و یک دونه سقف من اینجا چیه و خودم دارم. پس حالا اینجا نگاه کنید، دوباره قیمت میاد پایین و اینجا یک واگرایی دارم. چی دارم اینجا؟ دیگه واگرایی زد. ببینید اینجا من واگرایی دارم دیگه، زیر سی هم نیامده. دوستانی که تازه به کانال بنده اضافه شدن که باعث افتخار بنده هم هستش، حتما از قسمت پلیلیست برن قسمت واگرایی ها و FVG ها رو حتما مطالعه بفرمایید. اینجا نگاه کنید دوستان، مشاهده کنید. عذرخواهی میکنم، من اینجا یک سقفی دارم. خوب نگاه کنید، اینجا یک کندله که اینجا وقتی میاد دقیقاً برای من یک دونه بی او اس زده میشه، یک سقف اینجا زده میشه. حالا من این بی او اس رو فعلا پاکش میکنم که شماها که این ایندیوسمنت من دقیقاً یک سقف منم هست دیگه اینجا که شما بهتر اینجا مشاهده کنید. خب ما میگیم آقا وقتی واگرایی زده میشه، خب این گلف های بعد از واگرایی خیلی خوبن، ولی به شرطی که یک سقفی رو چیکار کنه؟ بشکنه. خیلی وقتا این سقف من اینجا خودش یک ایندیوسمنته که ما میگیم یک سقف، خیلی وقتا یک سقف ساختاری ایجاد میشه، مثل دقیقاً همین چیزی که اینجا ایجاد شد. اینجا هم من سقف ساختاری دارم، یعنی های دارم، یک کف و سقف دارم و هم یک ایندیوسمنت دارم. اینجا نگاه کنید چه اتفاق قشنگی میفته. دقیقاً اینجا میاد این گلف میزنه بر از یک واگرایی و دوباره میره بالا میاد پایین. حالا این لگ چون نمیتونه این کفو ببینه، شکست این سقف گوش کنید، شکست این سقف لگیه که نتونسته کف قبلی خودشو ببینه. ما به این میگیم یک ضعف در ریزش. این گلف یه قدرت در رشد هست، اما یک سقفی رو هنوز واسه من نتونسته بشکنه. اما این ریزشه یک ریزشیه که نتونسته کف قبلی خودش رو ببینه. پس اگر قرار این سقف شکسته بشه، بهتره که قبلش یک سقف اینترنال واسه من چیکار کنه؟ بیاد بشکنه. یعنی چی؟ یعنی من در اینجا یک سقفی دارم که این لگ من نتونسته این کف رو ببینه، پس خودش یک ضعفیه الان من در مارکت دارم. شکست این سقف با این گلف، با بدنه، با FVG که هم این سقف رو میشکنه و هم این های اینترنال های اکسترنال منو میاد میشکنه که خود اینجا باز خودش میشه یک پی آی قوی واسه من و اینجا دقیقاً میشه یک ناحیه چنج آف کارکتری که من دارم. پس من این رو دقیقاً اینجا می‌نویسم CH. من یک چنج آف کارکتر اینجا دارم. ببین چقدر زیبا اینجا میاد دقیقاً واگرایی میزنه. بعدش من میام اینجا یک شکست پرقدرت در آخرین سقفم دارم که خود همین ناحیه واسه من میشه یک ناحیه چی؟ بگید یک ناحیه بریکر بلاک. و جالبه این ناحیه بریکر بلاک من تو دل ناحیه FVG هم چیه؟ هست. من این رو با رنگ آبی نشون بدم چون همیشه در فیلمام با رنگ آبی نشون دادم این قسمت رو. ببینید ما کجا میخوایم وارد معامله بشیم. خوب صبر میکنیم. اینجا دارم شکست یک سقفی داشتم که نوید از شکست این سقف اکسترنال منو داشت نشون میداد. ببین پس ما اینجا یک سقف اینترنال داریم و یک سقف اکسترنال داریم. یک های داشتم اینجا دقیقاً میاد میشکنه، پرقدرت میاد میشکنه. وقتی بر میگرده به این ناحیه، ببین وقتی بر میگرده به این ناحیه توی قسمت ناحیه بریک بلاک من قرار داره. حالا من اینجاها ببخشید من و ناحیه FVG، ببین ناحیه FVG من کجاست؟ دقیقاً اینجا قرار داره. این میشه FVG من که من این رو میام با رنگ خاکستری نشونش میدم. این هم میشه ناحیه دقیقاً FVG ما در تایم 5 دقیقه. پس من اینجا واگرایی رو دیدم. خوب گوش کنید، واگرایی رو دیدم. این لگ آخر که داره میاد پایین خیلی مهمه، داره با زیگزاگ میاد پایین. با چی؟ دقیقاً با زیگزاگ داره میاد پایین. ببینید
چقدر مهمه این زیگزاگ هایی داره میاد پایین. شکست آخرین زیگزاگ من، آخرین سقف من که مصادف شده با چنج آف کاراکتر. این روند من شد صعودی. خوب نگاه کنید، روند من شد صعودی، واگرایی هم که دارم، ضعف رو هم در اینجا با این گلف، قدرت تقاضا، قدرت خریدار و حتی این لگی که نمیتونه حتی کف لگ قبلی خودش رو حتی ببینه و حتی بهش برسه. شکست این سقف با افیجی و این قسمت تو ناحیه بریک بلاک. حالا اینجا میرم تو تایم 1 دقیقه، ببینم تو تایم 1 دقیقه چی برای ورود میتونم داشته باشم. بارها گفتم زمانی که قیمت میاد تو ناحیه 1 دقیقه شما قرار میگیره، چقدر خوبه که بیاد این لگ آخری شما با زیگزاگ بیاد پایین. دقیقا مثل اینجا ببین با زیگزاگ اومده، یک سقف اینجا شکسته میشه. همینجا میتونید وارد معامله بشید، استاپتون اینجا بذارید، دوباره میاد پایین، دوباره یک سقف اینجا میشکنه. ببینید حالا خیلی وقتا من میگم اگه معامله باز دارین دیگه ورود مجدد نداشته باشید، بدون تکلیف این معامله مشخص بشه. بعد ببین چه اوردرهای خرید اینجا گذاشته میشه، 1 2، هر دو هم یک سقفی رو چیکار کردن؟ شکوندن برای من. این شکست این سقف با افیجی با قدرت فوق العاده است. میتونید وارد معامله بشید. حالا اینجا ما بیایم در تایم 1 دقیقه پوزیشن لانگ رو بزنیم همین جایی که هستیم. حالا مثلا تو همین قسمتی که وجود داره، یک بار اینجا وارد معامله شدیم، یک بار اینجا بیایم استاپ رو زیر بذاریم و بریم تو تایم سقف واگرایی. خب تو واگرایی کمر من کجا بود؟ تو واگرایی ها ما بگیم این واگرایی منه دیگه، این هم کمر واگرایی منه. دقیقا این مقاومت خیلی خیلی هم سختی هم هست اینجا دارم. اینجا نگاه کنید، دقیقاً میاد اینجا و در تایم 1 دقیقه ببینید یک آر به آر 2 رو حداقل به ما میده. ببینید توی ناحیه بریک بلاک چقدر صبر کردم تا این شکست و این قدرت تقاضا رو در مارکت ببینم و در برگشت اینجا دوباره باید قدرت تقاضا برای من ثابت باشه. شکستن سقف های تایم 1 دقیقه در دل ناحیه افیجی یا بریک بلاک 5 دقیقه من فوق العاده است که اینجا میتونه خیلی به شما کمک بکنه که اینجا من یک اوردر قوی اینجا دارم، یک اوردر قوی اینجا دارم و بعد دوباره اینجا دیگه شما که این اوردرهای قوی رو میبینید میتونید وارد معامله بشید و خیلی راحت تا اون قسمت کمر واگرایی باهاش برید و یک ریسک ریوارد 2 رو ازش بگیرید. حالا ما اینجا ورود نکردیم، گفتیم فعلا به خاطر اینکه به هر حال اینجا ریسکه و هیچ سقفی رو هنوز نشکنده، در صورتی که خود همین لی که داره میاد پایین، خود همین لی که اینجا هستش، حالا خود همین داره واگرایی هست کاری بهش ندارم، خود همین سقفایی که اینجا شکسته میشه و خودش دوباره این لگ حتی کفش به این کف نمیرسه، دوباره اینجا میشکنه. اینجا چنج آف کاراکتر من در تایم فریم 5 دقیقه، روند من صعودی شده در دل یک واگرایی که تا کمر واگرایی میتونم برم. خیلی وقتا در تایم 5 دقیقه مارکت این فرصت خرید ناب با یک آر به آر 2 راحت بهتون میده. آر به آر 2 ریسک ریوارد 2 در تایم 5 دقیقه، اونم توی یک روز راحت میتونید بگیرید با این همه نشونه. ببینید اینجا یه لگی داشتم، سقفی نتونست بشکنه، اما این لگ اومد یک سقفی رو شکست. نه تنها سقف اکسترنال من بود، حتی چنج آف کاراکتر هم داد. روند من رو صعودی کرد و از اینجا طبق استراتژی کندل به کندل یک بای قشنگ تونستم اینجا بگیرم توی خود بیت کوین در تایم 5 دقیقه ما روز شنبه، دقیقاً 18 ژانویه. انشالله که همیشه موفق باشید، پرسود باشید. بدرود.